بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الصلاة والسلام علی رسول الله. دوستان عزیز و گرامی قدر، بینندگان عزیز، ما قرار داریم در پیش آمد ماه مبارک رمضان چند روزی به شمار مانده تا اینکه این ماه مبارک مهمان ما گشته باشد و خواستم یکی از حدیث های را که پیامبر صلی الله علیه و سلم در فضیلت این ماه بیان می دارد خوانده باشم. در حدیث صحیح که امام ترمذی و ابن ماجه روایت میکنند از حضرت ابو هریره که پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم فرمودند: ینادی مناد کل لیلة یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر ولله عتقاء من النار و ذلك کل لیلة. در این حدیث گوهربار پیامبر رحمت می فرماید که زمانی که رمضان فرا می رسد ملائکه ندا می کند که ای نفری که در طلب حقیقت هستی، ای نفری که در طلب رضای خداوند هستی و در طلب جنت جاودان هستی، پس آستین برزن و نکوکاری کن تا خداوند این جنت را و رضای خودش را نصیبت کرده باشد. و این چنین اشاره به سوی نفرانی که در راه گناه هستند، با آنها هم چنین اشاره است که شما از گناه باز ایستید و به راه نکویی بیایید، کارهای عمل صالح کنید تا اینکه خداوند شما را روز قیامت از عذاب دوزخ نجات داده باشد. دوستان عزیز و گرامی قدر، این ماه موسم مسلمان است. در این ماه باید ذکر و شکر و طاعت را زیاد کرده باشیم تا اینکه الله مهربان ما را در مغفرت و رحمتش گرفته باشد و گناهان ما را آمرزیده باشد. دوستان عزیز، بسیار نفرهانی هستند که در این ماه مبارک در یک عملهایی که بیهوده دست میزنند، مانند سلسله فیلم هایی که در آنها هیچ منفعتی نیست و وقت خود را بیهوده در چنین حالت ها میگذرانند. باید که این حالت ترک کرد و این ماه قرآن هم هست. در این ماه باید با قرآن ما چنگ بزنیم و با خداوند خود صحبت داشته باشیم، از قرآن استفاده کنیم، از عملهای نیک. اگر خدای ناکرده با کسی ما صحبت نمی کنیم، قهری کردگی هستیم، باید که این را جبران کنیم. باید به پدر و مادر خود نکویی را زیادتر بکنیم و به فرزندهای خود و این چنین به جامعه نکویی ها را زیاد بکنیم تا که خداوند ما را مورد آمرزش قرار داده باشد. و از خداوند متعال التجای آن را دارم که توانسته باشیم این ماه مبارک را با یک ایمان کامل به پایان رسانده باشیم و در آخر خداوند گناههای ما را بخشیده باشد. والسلام علیکم و رحمت الله.